در واکنش به دوگانه‌گرایی دکارت، باروخ اسپینوزا فیلسوف یهودی اهل هلند روشی نو برای دیدن مسئله ذهن و جسم و خدا کشف کرد. باروخ اسپینوزا یکی از بزرگترین فیلسوفای قاره اروپا به شمار میاد. دستاورد علمی و فلسفیش زمینه‌هایی رو برای نقادی مدرن کتاب مقدس فراهم کرد. یعنی باعث شدش که مردم بیشتر بتونن با خیال راحت به کتاب مقدس خودشون نقد وارد کنن. صدها ساله که اسپینوزا رو با فیلسوف بزرگ یونانی سقراط مقایسه میکنن. نقل قولی هستش که میگه جز خود سقراط یافتن فیلسوف دیگه‌ای که به اندازه باروخ اسپینوزا مورد احترام باشه بسیار دشواره. مثل سقراط علاقه به قدرت و ثروت نداشت. مثل سقراط متهم به بیخدایی بود و به خاطر باورهای نامتعارفش مورد مزاحمت قرار گرفت و مثل سقراط به فلسفه به عنوان نوعی شیوه زندگی علاقه‌مند بود و اون رو کسب و پیشه خودش قرار نداد. باروخ اسپینوزا توی سال 1632 تا 1677 زندگی کرد. توی آمستردام هلند به دنیا اومد و پسر یک بازرگان یهودی ثروتمند بود که از آزار و اذیت‌های مذهبی توی پرتغال گریخته بود. پدر و مادرش به این امید که باروخ ربی میشه اونو به تحصیل ادبیات عبری سنتی گماشتنش. اما به سبب عقاید بدیش در مورد خدا و طبیعت، جامعه یهودی اونو به کفر متهم کرد. کنیسه آمستردام اصرار داشتش که اسپینوزا از فلسفه شخصی خودش تبری بجویه، ولی از این کار امتناع میکنه، مقاومت میکنه در مورد اینکه فلسفه خودش رو بذاره کنار و رسما مورد تکفیر و لعن قرارش میدن. میگن که بنا به داوری فرشتگان و حکم اولیای دین ما باروخ اسپینوزا رو لعن و تکفیر و تفسیق میکنیم. لعنت و نفرین بر او باد، در شب و در روز، در خواب و بیداری، در حال دخول و خروج. خدا هرگز او را نبخشد و نپذیرد. آتش خشم و غضب خدا او را فرا گیرد و تمام نفرین‌های مذکور در سفر احکام بر او نازل بشه و نام اون رو از آسمان‌ها بزداید. میونه کلام بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. حتی خانواده خود اسپینوزا هم اون رو طردش کردن. وقتی یه نفر می‌خواست اون رو بکشه، نام خودش رو از باروخ به بندیکیت تغییر داد و آمستردام به مقصد لاهه ترک کرد. یکی دیگه از اون شهرهای بزرگ توی هلند. اونجا هم توی انزوا زندگی کرد و خرج و مخارج خودش رو به سختی به دست می آورد از طریق تراش عدسی. مهربانی و سادگیش همونقدر مثال زدنی بود که شهرتش در مقام فیلسوفی درخشان مثال زدنی بود. دانشگاه هایدلبرگ توی آلمان کرسی استادی بهش پیشنهاد کرد، ولی اسپینوزا این پیشنهاد رو نپذیرفت تا آزادیش برای نوشتن مقاله فلسفی خودش رو از دست نده. اسپینوزا توی 44 سالگی به خاطر بیماری سل که احتمالاً به خاطر همون تنفس گرد شیشه‌ای که تراش میداد بودش مبتلا شد بهش و درگذشت. حالا بریم یه نگاهی به دیدگاهش بندازیم. خدا. اسپینوزا مثل دکارت میخواست اون چیزی که هندسه فلسفه بهش میگن برای توضیح طبیعت واقعیت به کار بگیره. اسپینوزا توی شاهکارش یعنی رساله اخلاق اگر قرار باشه جهان و طبیعت انسان رو بفهمیم باید نخست عقاید خودمون رو در مورد خدا نظم و نظام بدیم. اون با دکارت موافق بودش که خدای جوهر نامتناهیه، ولی از این قرار که میگفت ذهن و ماده دوتا جوهر جدا هم دیگن رو قبول نداشت. اون اصرار می‌کردش که خدا جهان رو نیافریده تا بیرونش بمونه. خدا جهانه و جهان در خداست. هیچ جدایی بین خدا و جهان نیست. به این ترتیب بودش که اسپینوزا دیدگاه دوگانه انگاره دکارت رو مبنی بر این که خدا جدا از جهانه رد کرد. توی نظر اسپینوزا خدا جوهریه که با صفات نامتناهی شناخته میشه. به این معنی که ذهن و ماده دو صفت از یک جوهر خدا هن و نه دو جوهر متفاوت، یعنی جفتشون یکی هن. خدا که پایان ناپذیره یا نامتناهیه، هر چقدر که چیز میزای مختلفی باشه رو درون خودش جا میده. این گفته اسپینوزا که خدا همه چیز رو در خودش جا میده اونو توی زمره وحدت وجودی‌ها قرارشون داد. دیدگاهی که از نظر عالمان الهیات یهودی و مسیحی قابل قبول نبود دیگه. مسیحی‌ها و یهودی‌ها این دیدگاه رو داشتن که خدا طبیعت و موجودات رو متناهی آفریده، پایان پذیرن و آفرینششون هم جدا و متکی به خود خداه. اسپینوزا هیچ مناقشه‌ای بر سر این نداشت که خدا واقعیت غاییه، یعنی پایان نمیپذیره، اون آخرین و نهایی ترین واقعیتی که ما میتونیم بهش برسیم.
در نظر اسپینوزا خدا به عنوان جوهر نامتناهی فراتر از این کیفیت‌های بشریه و با این حال همه چیزم توی خودش جا داده. جهان. اسپینوزا در مقامه وحدت وجودی جهان و حالتهای شکل‌ها و جلوه‌های ظاهر وجود خدا میدید. این عقیده همچنین در تقابل با باورهای یهودی و مسیحی بود که جهان رو از خدا جدا می‌دیدند. به گفته اسپینوزا جهان خداست که در حالتهای گوناگون ذهن و ماده تجلی یافته. یعنی تفاوت دیدگاهی که بینشون وجود داشت این بودش که اسپینوزا میگه آقا هر چیزی که تو داری توش زندگی میکنی و طبیعت و واقعیت و هر چیزی که هست خداه. ولی خب دیدگاه ادیان مثل اسلام، یهودیت و مسیحیت متفاوت از این جریان بود. حالت‌ها و صفت‌ها فقط در اندازه و میزان با هم فرق دارن، نه از نظر نوع. برای مثال جسم شما حالتی از ماده است و ذهن شما هم حالتی از فکره. گل سرخ حالتی از صفت ماده است و شعری درباره گل سرخ حالتی از صفت فکره. هرچند هر دوی اینا تجلی خدا هستند. آزادی. چون هر چیزی از جمله اندیشه و افعال ما نمودی از خداه و از قوانین خدا هم پیروی میکنه، ما فقط میتونیم بنا به طبیعت خودمون عمل کنیم. در نظر اسپینوزا این باور که ما آزادیم از بیخبری ما نسبت به علل و تمایلاتی که محرک ما هستند. برای مثال وقتی در مورد مردم حکم میکنیم که خوبن یا بدن، در اصل میگیم که میتونستن به نحو متفاوتی عمل کنن. اسپینوزا استدلال میکردش که خوب و بد با ملاک و معیارهای بشری نسبی هستند، اما با معیار خدا چنین نیستن. ما این نکته رو تنها وقتی میفهمیم که پی میبریم علت اتفاقاتی که برای ما افتاده از طبیعت اراده خدا. اراده آزاد تنها در خدا وجود داره. فرد آزاد که عقل و شهود راهنماشه اراده میکنه که قانون خدا رو بفهمه. به این ترتیب بالاترین سعادت انسان از دانش ما نسبت به خدا سرچشمه میگیره. هرچه بیشتر خدا رو بفهمیم آزادتریم. بنابراین در زندگی به حال ما سودمندتر است که تا جای ممکن هوش و عقل خودمون رو کامل کنیم و بالاترین خوشبختی و سعادت انسان توی همینه. زیرا سعادت چیزی نیست مگر آرامش خاطر که از دانش شهودی نسبت به خدا سرچشمه میگیره و به کمال رسیدن هوش و عقل چیزی نیست جز فهمیدن خدا همراه با صفت و افعال خدا که ضرورت طبیعت ناشیش میکنه. اگر راهی که نشان دادن بسیار دشوار باشه، با همه اینا میتونیم بگیم که واقعا دشواره، به خاطر اینکه به ندرت پیدا میشه. به خاطر همین اگر رستگاری در دسترس همه باشه و بدون تلاش بتونیم به دستش بیاریم، پس چجوری همه نادیدش میگیرن؟ اما همه چیزهای شریف همونقدر دشوارن که کمیاب. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.